افسردگی نه. یه ویدیو ما فیلم ویدیو رایتی دیگه بیا برای خدیزه رو زن کن بیا برای زنش کن برای من روانی یا خدیزه روانیه چلی دیونه روانی اصلا شاید با آخرش حرف میزنه آهنگ بسای گوشیده تا بگی کو بسای تو بشه شاید آهنگ گوشیدی چلی دیونه روانی نه تفسیر همینا با چه زندگی کنه پر روانی سیسو ده الان من روانی یا خدیزه روانی با خدیزه برای تیمارستان چه صفات روانی میشه اصلا آهنگ بسای گوشیده کو بسای تو بی چی تا بس و دروتی که بس یا من تاسیس کنی آقا کو بسای خدیزه کو بسای خدیزه آهنگ همینه چطور کاری چی استرسش وارد اولی انا چی رو بگی بتای چی تاسیس تر همه وای تاسیس چی بعد تاسیس چی چگاه بچه خیلی خوشی مرسی شب دو تا مولد به اضافه زنی فرد بچه چی میگه آقا اصلا مثلا خیلی نزن بچه خواهد چه میشه خودش کوت بچهش نیسته کسی که بازه تنها دلیل این که خریدن اتفاقات سوی فقط نیست بای چیزی با خوش حرف میزنه آهنگ بسه گوشیده نه روانه نه دیوونه پچی با خوش حرف میزنه خشاقی چیلی به خشاقی بریزنه ما چه منو ایتونه بلا اصلا راه تکتن دیونه بعد وقت ازنی رویای زی چه صفات نه هی باطل زندگی کنی وی خیلی را قشنگ بودن بهش همون تی داریش برای قشنگ باید زندگی کنی بس با خدیجه وی قوم تر میخوام چیزی نمیخوام بفهمی قوم اصلا میخوام بنت که با زندگی کنی سنی فهمی چیزی نمیخوام بفهمی چیزی نمیخوام بفهمی آقا با چه قوم تر میخوام تنها چیزی که با بهونه برا فقط چی باید چه صفات قوم اصلا بنت چقدر چرتی بطانه بس با همین دیونه بشی با همین دیونه زندگی کن چه صفات بشی با همین دیونه زندگی کن یعنی هر رفتی نه چه گوشی دونی دیگه چه روانی مصطفی نخوای روانی مصطفی نخوای سر کاری کنی خیلی ساکت بود که اون نفس چی بعد بگو که حالا دست خودم از چی بعد بگو اما شاید خونیسته آقا برای سمت دو زندگی کن من دو میشونم من باش برفتی چی چه صفت روانیه دیونه تو با بهونه بریده شخصی با خود آهنگ گوشیدی با خود حرف میزنی چه روانی چی قیمتون عوض اینه ایتونه نیخواه روانی سینو عوض ایتونه زفتی کنه ایتونه زفتی کنه روانی چه دیونه بیا آهنگ گوش ندی رو دست چه بیده جرافته؟ که چلو روانی که دیمونه ایگو هنگاه تایی چرا زفتی دیگه چلو چرا زفتی دیگه رو سبازی آهنگ میزنه قدر کمت
ایگاه من من سامون نگه باید روز من سامون وقتی نه باید چی واسه خیلی رفیقش یه هونه زای با من بیا که نو من میرم من نگه تنه باید روز چیزی نیفهمی ایگو چای خدیزه داد اصلا به تگی یا قیان چی با این هونه مال با سامون نگه چیکار میگی بیا وقتی با برسم آقا خیلی مال من زیره که نه مال چی بوده داو از تو نمیخوام از تو نمیخوام از تو نمیخوام درست صحبت روانی خیلی درست صحبت می‌کنی ببین الان من دیگه خیلی واسه ها درست که من تاش رو خبای داری بسن کوبات بیشتر سری کسی بتاشی مال نشی راستش میاد این نیازی با گوته کوکی برامونه تو بیا یا برید تو چه سبب اون کات که روانی روانی سیستم ولی آچه چه نه بچه به دنیا بچه‌ش میره دید دو بلا بچه‌ش اینی کنه آیا میتونی چه صافت خب یه موسیقی میگم ولی نه روانی چه با خوش شهر چه آهنگ بچه گوشیده اینا اینا آدم داره آقا حالت داره چرا آهنگ بچه گوشیده کو بچه که آهنگ لایسی به گوشیده کدوم زن تو سر به بدن بیاز روانی بیا کوی کوی آره واتی كده وين ما بدأ هذا صرت تاني يعني صرت أنا أرز سيبي خبرة خد ده هاتي بو مدرسة رواني تدري صح تاني تخد بخير خير أي مش لو أخذ عارف لا أنا إيدي ولا أنا مسوي بودار أنا إذا بوصله جسفت خدي ولا كان ليش كلاش ده جسفت لا تشيدي ولا كان خدي ولا أنا زدت ما سيبنا كوشي أنا مو ميريت نيجي ولا جسفت أكو ما تدري بس بس ما تيجي بعد وش كده بقى أصلا من يمسك خدك جسفت هاي بتعمل كوشي بس خشي مالك
مثل دوباره گریبی تو باطنم اما خسته بودم مثل گریبی خود روز یادم بچه مانه کشته اگر باز داری برایدن سیزی زنی زنیم بونیسی آباری خدیجه باز سر کاری میگیدی خب من نرفتم و همه تینا تعریف فرمودم فقط منتظر و آزمایشه بیم چی بیار بخورم عجب میدونم میخوام بدینم بخورم دو دقیقه واسه یعنی دیگه خشم دار باشه به تو بخوره دار باشه همون خدا ایا اصلاح کردی حرفی زیر دوستی ببینیم الان خیلی دلم حسنی فقط با خاصیتش اینا چه صافت روانی روانی چه خیلی خیلی روانی خیلی بود خانواده زفتش کرد یاد تو صبح تای بس یه نگاه تو با تای خانواده دیوونه ای الان بیاسته کن یه دیوونه یه روانیه یه چه صافته روانی رو عمله تیرا زفتی آقای سیتو دی تیرا زفتی کنی ایدون اگر حرف نظری شیطه بواندی آقا کسی چیه دیگو ایمینی خونده که فقط باید هکته نموز چیتی فقط باید دومید که همین یک ساعت که چند داره سرات قابرمت همسایه بودی چرا تمام هر نظر هیچی مگو الان چی کار داره تو خود دنیا حال چیتون بدهی به قصد هر بزنی تو خود دنیا حالش داری یا تو رسط استامونه بسیم با تیمونشان با روانی کرسی داره گفتی با روانی آمد تیمونه حالا داره چه روانیه با روانی هم خدیده باش خیلی بیت حوصله ما را هی بجوری به اکسیگی برات یه دو تنجیری بهتر کن دیگه بیت هی اگه اشبول هی بجوری بی ایگو من صفاتی من آهنگ گوش به بجوری آخر حرف بزنی من سامونه نمیگه با ایده روسی من اگه یه هفته بیشتر بولم سامونه قدر چه تمسه من سارز رفت سیزه نیخه گوش کدی سیزه میره به سلام کنه گاهی یاد به سلام خیلی من خوش شخصا دارم به خاطر این زینه ایشانی با مثلا اگر که واسه میتونه شوتی کیلومتر الان راست واسه چه میره گوته این چلو روانی یه چیزی دیگه عايز بیاد تو چیز روانی ها بریسی با خوش حرف خوش فهمه چه بچه در اساس سیزه میفهمی سیزه میخه باور کنی سیزه میخه باور کنی بچه نداره بچه خوش میشه باید تحصیل با من اتشه به تحصیل چی میخه تحصیل خود میکن آره بیا برو سلات نمیخوام بیا برو سلات آقا دیدی باشه که تو نمیشه میره بدن میره بدن اصلا برو روانی چلو این نمیکن قابل نمیکن چه کتا سنیا برو چه صافه ایگام ولی بیا برو به سلام بیای همسایه تا نیله ای اما میره تا دیرنی مانی به سلام چیزی ما باید بخاطر تو چه صافه برو به سلام بیا ولی برو اونه تو ای خاطر برای پیلت
میخواد را بیاد خرج عوضی بیا یه در و برهونه به او هم تا ما راحت و من خود راحت و یا سری به اونو بزن تو سیته فقط تی خیمان ازیاد کنی سیته خیلی فقط من ازیاد کنی دلو میخوام تو سیته خیلی فقط من ازیاد کنی چطه كنت بفتخ تقدير روانية ولی مثلا چیز روانی عقیدت از خرد میتونه چوری ایمان اصلا میگم خلاص پیله نخرد بچه سرطان الان صبر خود الان مشکل مو باطنه مشکل الان باطنه چی گفت من دبا گفت که بره بس دوباره اون پیتزا نمیره نه اون پیتزا خود Bulan çiftler. الخنزة خیلی حالش بده زنگ بزنم مشاوره باش صحبت کنم اصلا رفتارش خیلی تغییر کرده نسبت به نمیدونم والا بذار نمیخواد پرداختن یه مشاور میانم براش داره خندی؟ مثلا من چند دوری من چند ایچ از آهنگ گوشیده با خود هنده کوبا تایتی میشه ایچ از آهنگ گوشیده روانی با تیدار خشی مرده سیما آهنگ گوشیده بترتی مرده خود بترتی مرده یه خوابش مرده آرزو اگه این چند وقتی تیانی چشم کن فقط چی کار اندازه تو میگی الان سکوند به خاطر چه انتقام بتم من بجدم این کشیمت قلب چه کشیمت همین رو خاطر تکنم میفهمی باید بخوای بسرم چه صفت یا برو بسرم هیچ زانی رمون دست هیچ زانی الان میخوابرم هیچ زانی رمون سیت بعد برم وقتی به تیره خشی مورد سیت به خواهش آرزو تو به تیمینه کشتی خواهش آرزو تو باید تو بری به تیم سردم هر کاری تو دلم سکو آرزو بله هایم عالم و سرتی برم نه آرزو واسه نگه این کشیمت سکو این کشیمت سکون یا بره یا این کشیمت واسه هر بزنم من کاری من سیت مورد چه جونه خطا این خیلی بره دونه این هر بلا یه روز با تیزه رو گفت خیلی از اون خدمت تصیب مهمه یاد تو سونه دوید میری هیچ گفتم پاتخوازه خیلی همی هشتی چه باید همی ها همی اوی تو من تحلیل شدی تو باید تحلیل شدی خود تحلیل شدی سکو ایده اگه جونه خطا خیلی تو با تیمینه کشتی همی Cap روانی نه بس من کشت هر بله وسط من خواهد حقه چه خیلی افسرده جونه Aslında tane çok da bu. Nasıl ki bu? Sen işte bu da kudu da ko. من که در کنم کن مگه باشه اما همین الان زنگ پلیس بیایی بود همین الان زنگ پلیس بیایی بود یا که شما یا زنگ سه من نبود خب چه من نبود چه من نبود Ha beni çeçerdik.
خود دیگه چیه دیگه بشینی چیکار بشینی به تو ماجوده هیچ غلطی می‌کنی بعد هیچ به دست داشتی بخیر نبود ما نیگم بسته ما نیگم بسته کسی تو میخوای بفهمی دارم بزن چی میفهمی چی میفهمی Signor. Emre hadi go bas sen bana. من نمی‌دونم باید چه من میگم برید اون آخه چی میگه همش تقصیر تنه مثلا خیلی ثابت کی با کارست بیا برای قشنگ باشه بگه چی با تقصیر من نیست میتونه با کار بچه‌شون نچرنم چه صافت بیا برای خیزن قشنگ بردا با هونه بوش برای هونه بوش قشنگ زندگی کنه وقتی نه با خدیزه خیزن بردا مالی دور افسرده برای زنش یا بوش با تیمارستان بوشونه بوش ببین آرزو هر زنی که شوهرش نمیخواد نباید دیگه اینجا بمونه تو چرا میخوای اینجا بمونی چرا هر روز دوست داری اختک بخوری زندگی من همه کاری کنم خیزن زندگی چرا نمیری دنبال یه زندگی دیگه باشی یه از احمد طلاق بگی برو دوباره ازدواج کن شاید مهم نیست احمد نخوام میخوامش باشه بخوام احمد به خاطر خدیجه هیچ چیزی نمیخواد زنش خدیجه رو اگه خدیجه برادر نمیخوام ببین آرزو تقریبا 3 روزی که جواب آزمایشا میاد اگه کاری کرده باشی چی اگه معلوم باشه تو کاری کردی چی خیلی دونی هیچ کاری نچرد همه تو دیدی چه صاف عزیزه بریم هیچ سالی من من داریم ما بینی بنانه بتیگو ایرینی اوسی شیب دخل یا عملی بود داریم کلیم ببین بتیگو معلومات نه معلومات باید ایره تا در بازار اونه بود تا یا ویدیو بر اسام رو بیشتر خونه که بر راحت دو چه شما برادر خدیجه خیلی برونه خدیجه برا کو خدیجه برا کو چی برا وای ریخته زرما خب برونه باید درو که پیامه چه ما نگو اوزی برسا ولی این میگه بازار در خودی خره برسا ولی کجا بده ریخته زنی که چیپ زنی که نخد راه میده هیچ ثانیه سینیر بابا هیچ ثانیه ما چه صبح به راتی دارم چجا داره تیتر روانی تو دیمونه هیچ ثانیه آقا من تقسیم رو بطیره مورد چه صافت چند بیاموزه نیمون چند این من عشقات تو بطیره من کشتی این من میخوام این من میخوام این من کشتی دوار گوش همین تقسیم رو بطیره روانی بچه چی میرن ایگه آرزو بچه یه رو داخل بشی چند تا باید جیب نسته چله بزن روانی چندار باشی تا آرزو برای آرزو اله چیه؟ خیلی بیت سال سیدم تو خود خدونی خیلی تا حالش بدو بیه سیدم خود خدونی یعنی دیری خور بتاعتی چی بیوشه چی بیسد من تو که بخدا اصلا ایام نمی‌کنه کشه. دیگه همین آدم دامتی گم. تا اجا ایروسی خزی کشه. بگی برهونه بود و نفخته. سیک اما نه تیاش برام بگی خیلی چون بخاطر خمار کرده بلای بسرش برام حوصله زندان نداره. نه بلای چی بیشتر سیکو همین الان تو خیلی ما خیلی راه قاتلی قاتل چه سفر همه منتظر جواب آزمایشم که فقط خاطر بابا زندان چه به دنیا اومد. تو اصلا زندان میاسن. تو قاتلی دل به تمام بیشتر ماده کشیده چنه. این میتونه هست بیری بتیرش. سیک خود قشنگ چیف داده میکنی یادو نبود. اصلا خوب شدی دوری چه؟ دوری خد چه؟ ما اولی داشت. هیچ زنی. باشه.
اگر اون رو گیش تونت منی هونه اوسی هست خیلی ببینیش باش داره و چی نه می‌کنه؟ بخاطر چه برسه الان خود سیکا کنی سیکا من در بود مدار دیگه آقا دیواری اول نه نه تیبو مدار ما بنت صندوق ارسو بسم صندوق خودم غلط بود شدی، تقول غلط. هم ده دوباره من صندوق یا خدا پای خاطر ایران تو ایام تا بدون ستیک و هم الان فچ کار خدا آقا هیچ زمین آب. این چی کار خدا بکنم ده بیشتر چه صافت. روانی. چه صافت احمق. کیه نقشی کنه چی آقا؟ و من تو یعنی چی تو میگی دوباره برمش من ماشی Çakın. آرزو کار انسان نیه نفسه برام مونه دارم زمین دارم سامونه بیشتر خونه که بیا برادر تا نبستم بستن تا برنامه جای سر نیست کنم خبرم داری خود آرزو خود خبر من داری چه چتی کنم گوشم بچ سکم آقا ما بخاطر همین اگر ما بخابر دل در اون رو راست گردیم خب فقط دیگه ما کاری بناست که ما چی بخاطر ثابت میشه بگم این خوابت بعد فقط بخاطر به حرف گوشی کنم باشم الان برام فوق دو ریاست نه فکر کنم برای آدم واسم چه فکر نکنم آس بیا بس خیلی رسول در کار تو بیا برای یه ساعت انچه اون فقط گفتگو کنم میرفت فقط تیم تیاد نه و اگر رفته که فقط سر بیشتر نیاستم تو بیا برای برای هی بابا ورزنی بود فقط زی برو سر باشه این کار که فقط بخاطر خامل اگر خواست برو چک کو خدی زاف سی خاطر خاطر بعد بیا برای من عادی خیلی تو بالا گفتگو کنم سر خانه بین تیاد و تیاد نه بذار میتونی خامل سوال ده هر سوال بذار این رنگ تا موقعی که پیا اومد اینو هر موقع پیا اومد اوس زد زنود اصلا نه برا فقط دادر شده بینود فقط بذار با سارا چه پیام و پیان و بودن اون میخواد ببینیم بدم نیت برادر زگار باشن تا ایتنای خوشحال نبود چه فکری برام بدم به خاطر چه عملی خواب حرفش گوش کرده بده الان یه راست یه دسور یا صف بار جرده میام به شما تا کوچ اگه چی برای مرجان تو با برای مرجانی آرزو این رسایی هم پس با یا فقط به خاطر که عملی خواب باشه نه در نکرد چه من اخی فقط گم که برا سارا واسه خاطر برا سارا اصلا من دوست داشتم که نیاز دارم فقط دو دقیقه غلط شدی بعد خاطر نفر فقط از زیاد تاثیر بیشتر خوبه میرم کو چه یه ری کمی تا چی فهمت است با؟ چه صفا ایده فنا چی گفت این خامد به حرف گوش کردی میرن میرن تا یه ماده سما دیگه فقط بردم نخواست اصلا پات نیده میونه میدونم با چی برم خاطر این پاوا چی برم برای با هر چه خبره برم من میبرم من برخیز نمیخوام میره واسه دارم سکن
همون لباس هم تصمیم کنم آقا احمد شما برین داخل ماشین من یه کارت آبربانکی هست، یه مبلغ ناچیزی توش هست. خب یعنی اونقدر زیاد نیست ولی میتونین یه بخشی از این پول کرایه رو به شما بدم. اینو از تو کارتم انتقادی برای کارت خودتون. آره دیگه این کمک من بود را، چون که 3 ماه عقب افتاده نتونستم همشه جور بکنم دیگه. با خودتون یه فکری بکنید. خدیجه خانم من سعی میکنم که فردا اگه تونستم که شما رو برم پیش روانشناس، حداقل باتون صحبت بکنه، یه مشاوره بدین، یا هم اگه نشد خودم یه اشکال نداره آقای تو دوباره یه هزینه بیشایی. خب چند حالا بهتری. نه خدیجه خانم من نگران حال شما هستم. خب حالا سعی میکنم که فردا با خانم دکتر صحبت بکنم که دوباره بیام به شما سر بزنن، اینطوری خیلی بهتره. نه خدیجه خانم اصلا نه، این خانم دکتر خب زیاد هزینه نمیگیره از ما. خب ایشون که از حال شما هم خبر دارن، یعنی هزینه کامل از ما نمیگیرن. ببین اگه بخوایم بریم مطب خب باید هزینه ویزیت بدی، اینا کم خیلی زیاد میشه، ولی خودش قبول کرد که بیاد بهت سر بزنه، نگران نباش. آره گفت حتما میام. گفت هر موقع که خواستین فقط بهم خبر بدین. از حال شما آقا احمد خبر داره، میبینی که چقدر گرفتار دیوونه هستین. گفته که هزینه‌شو مثلا از ما کمتر از نصف هم میگیرن. ما فقط میخوایم حال شما خوب بشه خدیجه خانم، اصلا به حرفای آرزو خانم گوش ندید، اصلا این دیوونه از همه میدونن. آقا من میرم، شما اگه تونستین یه بخشی از این چیز هم جور کنید، این کرایه رو. آره این کارت هم فقط پولش انتقال بدین باشه، من فعلا ازت میگیرمش. مراقب خدیجه خانم هم باشی. باشه